این ویدیو رو فقط توی صفحه یوتیوبم، اینستاگرامم و سایت نماشا میتونی ببینی. هیچ جای دیگه فکر نکنم بذارمش. واسه این ویدیو می‌خواستم 10 تا نکته طراحی گرافیک رو بیام آموزش بدم، بعد گفتم یکم فانترش کنم، بیام شبیه یه بازی درست کنم که تو هم تو شرکت کنی. 10 تا طرحو از قبل الان آماده کردم، هر کدوم یه حالت اشتباه داره یه حالت درست. هر کدوم از طرحا رو بهت نشون میدم، چند ثانیه بهت فرصت میدم که طرح درست رو انتخاب کنی، بعدش بهت میگم کدوم درست طراحی شده و چرا اون یکی اشتباهه. آخر ویدیو هم بیا تعداد جوابای درستتو کامنت کن. خب بریم سراغ اولین طرحمون. خب این اولین طرحیه که داریم، به نظر تو این سه تا کدومش درسته؟ 10 ثانیه بهت وقت میدم یکیشو انتخاب کن. طراحی درستمون اینجا این سمت راستی است، چون مهمترین دکمه اون چیزی که خودمون هدفمون کاربر کلیک کنه رو اومدیم رنگی تر کردیم و مشخص تر و طوری طراحی شده که کاربر تشویق میکنه روی دکمه رنگی کلیک کنه. توی این طرح به نظرت کدومش درسته؟ به این طراحی کاملا یکی ها، ولی متنا فرق داره. این مربوط به UX میشه توی طراحی. اینجا سمت چپی درسته، چون اومدیم به دکممون یه دونه اکشن دادیم. کاربر بدون اینکه این خطای بالا رو بخونه میتونه بفهمه که این دکمه چیکار میکنه و یه دونه نه و آره ساده نیست که مجبور باشیم بیایم بالا بخونیم چی ازمون خواسته. اینطور کار واسه که اپلیکیشن برای کاربر راحت تر میشه و میتونه بدون خوندن هیچ متنی ادامه کار رو انجام بده. و وقتی یه همچین باکسی هم میاد، ببین الان پرسیده میخوای فالو کنی، باکسیه که برای ادامه کار اومده از کاربر اجازه گرفته. مثلا رو دکمه فالو کردن این پیج زدی، حالا این باکس باز شده داره ازت میپرسه مطمئنی میخوای فالو کنی یا اینکه لغوش کنم. پس همچین جایی من نمیخوام کلی متن بخونم، مستقیم اون کلمه فالو کن رو میبینم و سریع کلیک میکنم. وقتی هم به دکمات میای اکشن میدی، یه متن مینویسی که این دکمه یه کاری انجام بده، احتمال اینکه کاربر روش کلیک کنه بیشتره. تو استفاده از گرادینت یا همون طیف رنگ، به نظرت کدوم درسته؟ چیزی که همه باهاش شروع میکنن این سمت چپی است. من خودم اولا همه طرحامو گردینتا رو این شکلی میزدم، مطمئن میشدم که توی همون باکسیه که دارم بهش میدم و ازش بیرون نزنم. ولی طراحی حرفه‌ای سمت راستیه، نباید دوتا رنگ سالیدی که برای ابتدا و انتها مشخص میکنی این شکلی توی کارت مشخص باشه. همیشه باید اسکیل گردینت رو ببری بالاتر، این شکلی خیلی حرفه‌ای تره. بیا اکثر رنگ‌ها رو تست کن ببینی که سمت راستی همیشه قشنگ‌تر میشه. پس اگه تا الان شبیه سمت چپ طراحی می‌کردی، از امروز تغییرش بده. توی این طرح ببین آیکون پلی که وسط داریم، سمت چپی دقیقاً وسط دایره است، سمت راستی جاش یکم می‌بینی دیگه، عددا رو می‌بینی، مساوی نیست. به نظرت کدوم درسته؟ بن توی همچین جایی باید به چشمت اعتماد کنی. عددا رو در نظر نگیر، خود آیکون رو نگاه کن، کدوم وسطه؟ وقتی همینطوری نگاه میکنی سمت راستی وسطه، چون خود آیکون طوریه که یه طرفش نازک‌تره، یه طرفش فضای بیشتری رو پر کرده، توی حالت سمت چپ وسط دایره به نظر نمیرسه. طرحایی که حالا مثلثین یا یه طرفشون بیشتر کار شده، یه طرفشون خلوت‌تره، توی یه باکسی قرار بگیرن وسط به نظر نمیان. پس توی همچین طرحایی به چشمت اعتماد کن و خودکار اون طرحو وسط حالا اون باکست نذار. همیشه اعداد درست شد. اینجا به نظرت کدوم درسته؟ به آیکون سمت چپ کلی جزئیات داره، کلی دیتیل داره، قشنگ مشخص که هواپیماست. ولی از روی سمت راستی هم متوجه نمیشه که این آیکون هواپیماست. شکل کلی اون آبجکت، شکل کلی حالا هر چیزی که میخوای بذاری نشون میده و به کاربر میرسونه که اون چیه. پس نیازی نیست مثل سمت چپی شلوغش کنیم. سمت راستی درسته. تو فرض کن توی اپت بخوای 4-5 آیکون بذاری، اگه همه رو مثل چپ شلوغ کنی طرحت خیلی شلوغ میشه. پس همون شکل کلی رو در نظر بگیر و یه طراحی ساده رو انجام بده. برای رسوندن مفهوم نیازی نیست با زیاد کامل بیای همه چی رو روش طراحی کنی، اونطوری دیگه یه عکس واقعی میذاری، چرا اصلا از آیکون استفاده کنی؟ این یکی بازم برمیگرده به UX. به نظرت کدوم درسته؟ باکس خرید رو داریم که میتونه تعداد محصول رو انتخاب کنه.
تو این هم سمت چپی درسته. فرض کنم مثلا حالی محصول ارزون من خواهم 30 تا بخرم. اگه این لیست باکس رو باز کنم باید 30 تا اسکرول کنم برم پایین. ولی اینجا راحت میتونم وسط تکست رو ادیت کنم یا اینکه با این دکمه ها کم و زیاد کنم. اگه دوتا بخوام یه دونه روی پلاس میزنم. اگه 30 تا بخوام میام وسط تایپ میکنم. و نسبت به چیزی که سمت راست داریم خیلی سریع تره. خب تو این یکی بین دوتا موزیک پلیر رو داریم، دوتا اپلیکیشنه. یکیش نویگیشنش بالاست، یکیش نویگیشنش پایینه. اینجا به گرافیک کاری نداریم. برمیگردیم به تصمیم طراح که همون یو ایکس میشه. به نظرت کدوم درسته؟ همین الان اینستاگرامت رو باز کن، نویگیشنش کجاست؟ اگه اکثر اپلیکیشن‌های معروف رو دیده باشی، نویگیشنشون رو پایین می‌ذارن. دکمه‌ای که می‌تونی باهاشون بری به صفحات مختلف اپلیکیشن، صفحات مهمش. این به خاطر اینه که تو وقتی گوشی رو می‌گیری دستت، شستت پایینه. و اینجا رو راحت‌تر می‌تونی بزنی تا اینکه انگشتتو بیاری بالا. این شکلی برای کاربر کار کردن با این اپلیکیشن راحت‌تره. اینجا این نرم‌افزار ساده کانکت شدن به سرور رو داریم. به نظرت کدوم درسته؟ این سمت راستی دو تا دکمه داره، یه دونه کانکت یه دونه دیسکانکت. پس وقتی کانکت باشه اون دکمه کانکت دیگه به دردمون نمیخوره، وقتی هم دیسکانکت باشه دکمه دیسکانکت به دردمون نمیخوره. پس چرا بیایم یه فضایی رو اشغال کنیم، دکمه ای رو بذاریم که هیچ کاری انجام نمیده؟ گزینه درست اینجا سمت چپی است، چون وقتی روی دکمه کانکت زدیم وصل میشه و این دکمه به دیسکانکت تغییر میکنه. دوباره میتونید دیسکانکتش کنی، اپ از سرور قطع میشه و دوباره دکمه کانکت رو میاره. هم توی عکس سمت راست که نرم افزار دیسکانکت شده است، اون دکمه دیسکانکت دیگه برامون هیچ کاری انجام نمیده. پس کاملا الکی گذاشتیم اونجا. اینجا بریم سراغ رنگ بندی. بین این دوتا به نظرت کدوم درسته؟ این طرح درست سمت راستی است، چون اومدیم از رنگ‌های محدودتری استفاده کردیم، نیومدیم از 100 تا رنگ توی کارمون استفاده کنیم. وقتی از رنگ‌های کمتری استفاده می‌کنی کارت خیلی حرفه‌ای‌تر میشه. من توی حالت سمت چپ رنگ‌های زیادی داریم و کاملاً اشتباه استفاده شدم. و برای یه همچین باکسی که المنت‌های کمی داره انقدر رنگ نیاز نیست. پس اگه زیاد با کار کردن رنگ‌ها آشنا نیستی، بهتر از 2، 3 یا 4 تا رنگ استفاده کنی. اکثر طراحی حرفه‌ای هم همین کارو انجام میدن، ولی حالا اینکه بخوای از رنگ‌های بیشتر استفاده کنی یه مقدار تجربه می‌خواد. قبل اینکه بریم سراغ طرح آخر، اگه تا اینجای ویدیو رو دیدی دو تا کار واسم انجام بده. برو این صفحه اینستاگرام رو دنبال کن و سایت moonlearn.uxim.com رو هم سر بزن، چون برای این ویدیو خیلی وقت گذاشتم، ویدیو رایگانه، تقریبا چیز بهم نمیرسه ازش. تمام این طرحایی که دیدی رو نشستم از قبل آماده کردم که فقط این ویدیو رو درست کنم. توی اینستاگرام هم میتونی ویدیوهای جدید رو ببینی. توی سایت uxim هم کلی دوره آموزشی با کیفیت همین ویدیو داریم که میتونی انیمیشن و گرافیک اینا رو کلا با اون دوره ها یاد بگیری. چند هزار تا کاربر داریم که نقداشون رو فرستادن، میتونی بری بخونی. همشون با دوره هامون تونستن این نرم افزارا رو یاد بگیرن. پس این دو تا کار رو حتما انجام بده. صفحه هم دنبال کن، uxim رو هم سر بزن. بریم سراغ طرح آخر. اینجا این صفحه تماس رو داریم که حالا طرف زنگ زده، تماس رو زدیم، حالا یه دکمه قطع کردن اومده. بازم مربوط به رنگ بندیه. ببین کدوم طرف درسته. ببین تو این طرحمون با اینکه سمت چپیه به رنگ بندی طرحمون بیشتر میاد، اشتباس. سمت راستی درسته، چون آیکون تلفن رو به پایین به معنی قطع کردنه و این دکمه‌ای که اینجا داریم برای اینکه تماس رو قطع کنیم. چیزی هم که از قطع کردن، بستن، کنسل کردن، تمام کارهای منفی تو ذهنمون مونده قرمزه و تمام کارهای مثبت رو سبز نشون میده. مثل جواب دادن تلفن سبز، قطع کردن قرمز، دانلود کردن سبز، کنسل کردنش قرمز، کانکت شدن به سرور سبز، دیسکانکت شدن قرمز. پس اینجا کاربر با دیدن رنگ این دکمه خیلی سریع متوجه میشه که برای قطع کردن تماسه. و اگه اینجا چند تا آیکون داشتیم و شلوغ‌ترم بود، بدون هیچ فکری متوجه میشد که این دکمه کارش چیه. پس همیشه به UX هم اهمیت بده، همیشه به زیبایی گرافیکت فکر نکن. اینجا هم در نظر بگیر که کاربر باش راحت باشه و باش گمراه کننده نباشه با چیزایی که بیشتر معموله پیش برو. اصلا نه یا قد کردن و بنفش بذارشم دونه وست شدن و زرد بذار. اونجا طرف قاطی میکنه و باید به آیکون یا متن نگاه کنه. پس از این کارهای عجیب غریب انجام نده، بذار کاربر راحت‌تر با اون چیزی که طراحی کردی ارتباط برقرار کنه. تعداد این طرح‌هایی که درست جواب دادی رو زیر همین ویدیو کامنت بذار، می‌خوام بدونم. ببینم از 10 تا چند تا رو تونستی درست بگی. و این ویدیو رو لایک کن و حتما برای یکی که می‌دونی به گرافیک علاقه داره یا این چیزا براش جالبن بفرست. چون فکر می‌کنم اینجا هم فان داشتی، هم کلی چیز یاد گرفتی، هم یه تستی شد که خودتو محک بزنی چقدر در رابطه با گرافیک می‌دونی. اگه دوست داشتی می‌تونی درخواست بدی کارت دوشم درست کنم. کلی ایده جدید دارم که می‌تونم مثل این ویدیو برات آماده کنم. اینم تموم شد. فعلا تا ویدیو بعدی.